سلام علیکم خواهر. من خوبم. زنگ زدم بپرسم ببینم رحیم اونجا نیومده؟ اونجا هم نیست؟ آره نمیدونم، از دیروز خونه نیومده. من و نیکان خیلی نگرانش شدیم. تو داری با کی صحبت میکنی؟ با خواهرم حرف میزنم. داشتم دنبال رحیم میگشتم اما اونجا هم نیست. خواهر بعدم باهات حرف میزنم. خدا نگهدار. دیشب نباید میذاشتم بره. دیشب اصلا حال و روزش خوب نبود. اشتباه خیلی بزرگی کردم. همون موقع باید جلوشو میگرفتم. نیکان من درک میکنم، اما انشالله اون چیزی که تو فکر میکنی نمیشه. پس کجاست؟ گوشیشم که خاموشه. به همه دوستاشم زنگ زدم، هیچ کس ازش خبر نداره. با نورینم حرف زدی؟ آره، اما اونم چیزی نمیدونه. من میرم دنبال رحیم بگردم. اما کجا میخوای دنبالش بگردی؟ نمیدونم، اما نمیتونم همینجوری بشینم و دست روی دست بذارم. اون پسر منه و مقصر همه این بلاهام توی نوشین. بهتره برم دنبال رحیم بگردم و دعا کن که پیداش بکنم، وگرنه تو واسه چی ناراحتی؟ فکر نکن همه اینا تقصیر تو بوده. لطفاً آروم باش. خبری از رحیم پیدا کردی؟ آره، نیکان زنگ زد. بهم میگفت رحیم از دیشب گم شده. اصلا نمیدونیم کجاست. واقعا دعا میکنم سالم برگرده خونه. اون وقت از جانان عذرخواهی میکنم. و اما تو فریده، یه کاری کردی که خجالت میکشم تو روی کسی نگاه کنم. نمیتونم تو روی نیکان نگاه کنم و نه تو روی جانان. در واقع با دیدن حال نیکان بیشترم خجالت میکشم. اون حتی رفته گم شدن رحیمو به پلیس گزارش داده. همه این آتیشام از گور تو بلند میشه.